زندگی را، حیات دنیا را با پادشاهیش و با فتوحاتش، با غنایمش، با مالش، با دبدبه و عزتش، همش در میزان اسلام متاع غرور است، متاع بی قیمت است. او هدف زندگی نیست. هدف زندگی خلاص شدن از آتش دوزخ و رسیدن به جنت است. وقتی که هدف زندگی رسیدن به جنت شود، کمایی جنت شود، آسان ترین راه به خاطر رسیدن به جنت چیست؟ شهادت است. پس شهادت هدف است. شهادت مطلوب است. درسی بود که از جهاد گذشته یاد گرفتیم. ما در جهاد سابقه سوال میکردیم که خدا رهبر ای قائد ای قماندان فلانی را که بسیار قماندان مشهور است، پروردگارا زندگیش طولانی کنی، از شهادت نجاتش بده تا به خاطر جهاد و قائم نمودن نظام اسلامی برای ما یک ذخیره باشه، یک ستون و پایه دولت اسلامی شود. بعد از قائم نمودن حکومت در کابل ما دیدیم که سوال ما غلط بود. بسیاری مردمی که ما روادار نبودیم که اونا شهید شوند، هم مردم در صف کفر کشته شده. شهادت ما سرش روادار نبودیم که زنده بمانه. شهادت خرف است دستش در صف امریکایی کشته شده. اونایی که زنده هستند حال در صف کفر ایستاده هستند. اونایی که در صف کفر هم ایستاد نیست، پروردگار از پیششان توفیق جهاد گرفت، حال آماده نیست که شهید شود. حال از شهادت میترسد. همین مردم بدنامی که امروز زبان زد زبانها شدن، گناه در یک مرحله از جهاد شهید می شدن، اونا قهرمانای ملی ما می بودن، قهرمان تاریخ اسلام می شدن، نامشان به تبرک گرفته می شد. نمیدانم که خاتمیشان چی خواهد شد. فعلا خو در قطار خائنین به اسلام و وطن قرار دادن. ای که خداوند خاتمی چی برش میته، ما برشان برای خود و بر از اونا حسن ختام از پروردگار مطالبه کنیم که به ما و به همه از اونا حسن ختام بده. پس فایده را کی کرد؟ فایده را شهیدی که دو روز در جهاد ما شهید شد او فایده کرد، یا او قماندانی که امروز از جهاد خود سرمایه ها را خود انداخته کرد و مال و بچوکی انحراف شده رسید، در فروختن وطن سهیم شد؟ بلا شک جواب است که فایده کرد. هم به نزد پروردگار فایده کرد که شهید شد، از عذاب آخرت و قبر خلاص شد. هم پیش همه مردم اتفاقاً او آدم شهید است که همه گیر و مدح میکنه. در طول جهاد گذشته ما در این سنوات متعدد کامیابترین مردم ما شهدا است. ما افراد متفق علیه در جهاد و دعوت خود در افغانستان غیر شهیدا دیگه کسی نداریم. تنها شهیداست که شهیدای از ایران را از ابتدا تا حال همگی شهید میگه و به احترام میبینه، و باقی زنده ها همه در فتنه ها، هر کس به اندازه اعمالش در فتنه ها سهیم شدن و در این فتنه هایی که ما در زندگی میکنیم از دود از آتش و از مصیبتاش نصیب خود گرفتیم. پس وقتی که خاتمه مضمون نباشه، به ما کس ضمانت نکرده که خاتمه ما در اسلام میشه در کفر. مرگ ما را کس ضمانت نکرده که با ایمان میموریم یا بی ایمان میموریم. نفس ما را کس ضمانت نکرده که تا آخر به راه مستقیم ثابت خواهد ماند. شهادت به ما کس ضمانت نکرده که اگر ما دیر بپاییم باز شهید میشیم. جهاد کس به ما ضمانت نکرده که جهاد، نعمت جهاد تا آخر همراه ما خواهد بود. ممکن مرحله ما بیاید که جهاد از عقب پشش بگردیم، به پولم جهاد پیدا کردن نتونیم. پس چرا انسان در رسیدن به میدان جهاد و در رسیدن به مقام شهادت آدم متردد باشه؟ از این لحاظ اسلام مجاهدین خدا به تمنای شهادت مکلف ساخته. طلب شهادت سنت رسول صلی الله علیه و سلم. رسول صلی الله علیه و سلم تمنای شهادت کرده، احترام نکی یک مرتبه شهید شوم و بازنده شوم، شهید شوم و بازنده شوم. و می فرماید در حدیث شریف: من سأل الله شهادت من صدق قلبه بلغه الله منازل الشهداء و اما تعالی فراشی. کس که از صدق دل شهادت از رب العالمین سوال کنه، پروردگار اگر برش میدان جنگ هم نصیب نکنه، از درجات شهادت برش نصیب میکنه، منازل شهادت کمایی میکنه. از اون لحاظ اگر آدم مجاهد باشه یا نباشه، اگر آدم در میدان جهاد باشه یا نباشه، اگر آدم مسلح باشه یا نباشه،
اگر مکلف باشه یا نباشه، اگر زن باشه یا مرد باشه، همه بعد از رب العالمین سوال شهادت بکنه. ترویج کنید. این سنت است که به این فراموش شده است، سنت منسیه است. فامیل های خود به این آموخته بسازید که از رب العالمین شهادت بخواد. زن خود به این عادت بسازید که برای خود و اولاد خود از پروردگار شهادت بخواد. چرا اسلام جنگجوره به حب شهادت آموخته میسازه؟ یک آدم اسلحه را میبرداره به جنگ میره، با سوال میکنه که پروردگار مردمی جنگ بکش. مثل که ناکامی را سوال میکنی از رب العالمین. چطور یک آدم که جنگ میره باید سوال کنه که دشمن بکشه؟ تو چطور سوال میکنی که خدا مرا شهادت نصیب مکن؟ ظاهر خود شکست است. مرگ تو یک فتح است برای دشمن. پس چرا تو از پروردگار سوال میکنی که تو را شهید بسازه؟ و حالا که مرگ تو چیزی است که دشمن سر خوش میشه؟ سوال جوابای متعدد داره. مغالطه‌ای است که مسلمانان باید اینا را درک کنند. مهمترین حکمت و فایده از این مسئله است که یک مجاهدی که در میدان جنگ به نیت قربانی داخل شود، او فاتح از میدان جنگ میبره و از میدان جنگ فرار نمیکنه. مورال از او، معنویت از او بلند میباشه. مجاهدی که به میدان جنگ به نیت نجات میبره، او در نیت خود مخلص نیست. اولا تلاش میکنه که کشته نشه، دوم در کشتن دشمن میترشه، سوم به خاطر زندگی خود تلاش میکنه از غنیمت از یک چیز به دیگه چیز اندوخته‌ای داشته باشه. زمانی که تو یک کس به این تربیه بسازی که به هر میدان جنگی که داخل شوه او تلاش میکنه که از میدان جنگ غنیمت دزدی کنه. وقتی که کشته شدن در میدان جنگ بر از او هدف باشه، او در میدان جنگ شهادت میترسه؟ نمیترسه. صحابه میفهمه داشتن از شهادت. قصه عبدالله ابن ابی رواحه رضی الله عنه در غزوه موته، زمانی که زید میبینه که شهید میشه قماندان اول، جعفر میبینه که شهید میشه و دستش قطع میشه قماندان دوم، و نوبت قماندانی عبدالله ابن ابی رواحه میرسه، نفس او را میترسانه. از حدیث نفس او احساس میکنه در نفس خودش نفس خود جواب میکنه، یا نفسی لتنزلن و لتکرهن ما لاراک تکرهین الجنه. نفس خود میگه که یا به رغبت خود می شهادت به خود قبول کو، از شهادت عقب نرو، یا به زور به میدان دروازه شهادت تو را داخل می سازم. ما لاراک تکرهین الجنه. چی شده تو را که از جنت بدت میاد؟ شوق کردی که به زنهای خود برگردی، همه زنها طلاق. شوق کردی که به کنیزها برگردی، همه کنیزها آزاد. شوق کردی که به مالت برگردی، همه مال در راه خدا صدقه. باز به نفس خود میگه بگو که چی را بس مال تو، حالا به پیش چی میری؟ و دشمن هم نمیکنه، شهید میشه. نفس رغبت نداشت که عجول باشه. ایمان و فهم نفس کش میکنه امرای خود. ما آنقدر مردم غیرتی نیستیم، نه آنقدر مردم دلی رسیم، نه شعب مختار هستیم. فهمی را که از اسلام داریم، راه جهاد به خاطر خود انتخاب کردیم. از آتش دوزخ میترسیم و آسانترین راه به خاطر نجات از آتش دوزخ شهادت است و بهترین تجارت که آدم از عذاب دوزخ خلاص میکنه جهاد است. یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب الیم. ما گوشه‌نشین‌ها، زاهدها، صوفیا همه کوشش میکنیم که از آتش دوزخ خلاص شیم. زاهد در گوشه‌نشینی در خانقاه خود تلاش داره که از آتش دوزخ خلاص شود و ما در میدان جهاد خود کوشش میکنیم که از آتش دوزخ خلاص شیم. فهمی که ما از اسلام داریم، راه ما در رسیدن به جنت از راه از اونا کوتاه‌تر و آسان‌تر است، بی تکلیف‌تر است. عبدالله بن مبارک میگه ریح العبیر لکم و نحن عبیرنا وحج سنابت والغبار الاتیب. همین مطلب میگه. همون صوفیایی که در خانقاه شیشته و در مجمرها برشان عود و عبیر مانده میشه، از خوشبیهای از او استفاده میکنه، میگه غبار معرکه دود عود ماست، عبیر ماست. او تشبیه میکنه، به اون تشبیه بلیغ میکنه. اگر مطلب واقعا هم نجات از آتش دوزخ باشه،
و انسان فهم صحیح اسلامی هم داشته باشه، چطور جرأت میکنه که جهاد ترک کنه، در خانقاه در ذکر بشینه و آسان ترین راه رسیدن به جنت و به نجات از خلاصی هم شهادت و جهاد باشه؟ دو مطلب است، یا اسلام نمیدانه یا در ادعایی که ما از جنت میخوایم از دوزخ خود بنامیتیم ده ادعا مخلص نیست. و اگر نه فهم اسلامی نصوص ما از قرآن و سنت در ایران کاملا واضح و به شبهه و به جنجال است. ما به نیت شهادت میجنگیم. الحمدلله که اسلام می عقیده و درس به ما داده بود. و اگر این درس و عقیده نمی بود گاهی هم جرأت نمی کردیم که ائتلاف بین المللی صلیب را بر رهبری امریکا مقابله کنیم. 45,000 لشکر از 40 کشور میاد، یک کشور غریب زیر پا میکنه، تمام دنیا همراهشان تایید، هیچ کس جرأت نداره غلطیش غلطی بگوید و ما چند افراد در یک گوشه و دیگه گوشه با اونا مقاومت میکنیم. اگر امی فهم که شهادت هدف است و رسیدن به شهادت مقصود مومن است، علامه اقبال در شعر خود میگه که مقصود و مطلوب مومن کشورگشایی نیست، شهادت مطلب مرد مومن است. اگر می فهم نمی بود ما گاهی هم جرأت نمی کردیم که در این جنگ با امریکا و با ناتو دست و پنجه نرم کنیم. از ابتدا در این جنگ شریک نمی شدیم و به این جنگ داخل نمی شدیم و این دشمنی رو به سر نمی برداشتیم، به خاطر از اینکه ما در این جنگ هیچ مناسبت توازن با دشمن نداریم، نه از لحاظ عدد، نه از لحاظ عده، نه از لحاظ تربیت، نه از لحاظ تنظیم و انسجام و نه از لحاظ فهم سیاسی و فهم عسکری. صرف امی عقیده است که ما در این جنگ غیر متوازن با دشمن مقاومت میکنیم. محبت شهادت، فهم شهادت و اینکه شهادت هدف است ما را وادار ساخته که با دشمن خود در این میدان مداخله شد. عجیب است که انگلیس ها اعلان میکنه که اساکر انگلیسی که به افغانستان به جنگ میره تربیت کافی نظامی نداره و در جنگ با طالبا عقب ماندن. طالبایی که در مدرسه ها وظیفه جمع میکنن و تربیت کافی نظامی داره. یک چیز است که حال دشمن به ما شکست داده. ما مورال شهادت داریم و اونا مورال شراب نوشی داره و محبت با زندگی دنیا داره. این دو لشکر نمیتونه که با هم مقابله کنه. پس صرف یک مطلب که اگر بتانیم که ما مجاهدین راه جهاد و اساکر اسلام به محبت شهادت تربیه کنیم، از اختلاف بین مجاهدین، از تنافس و مسابقت بر امارت، از اختلافات سیاسی بین تنظیم ها و از تمام فتنه هایی که در جهاد است، از اینا ما به امن میمانیم. اگر ما صرف میتونستیم که افراد خود با روحیه شهادت، با ثقافت شهادت، با جذبه شهادت تیار کنیم، مگر متاسفانه که ما قادر نشدیم در وقتی که توانستیم با جنگ بتانیم یک لشکری را تربیه کنیم که اونا مفاهیم اسلامی را یاد داشته باشن و با او زندگی کنیم. شهید مرگ نگنام داره، زندگی جاودان داره. ببینید شما مسئله دیگر رو متوجه شوید که پروردگار از عزتی که به شهید داده امین نام مرگم مناسب نمیدانه که بالای شهید گذاشته شد و کور مرده بگویم، حالا که از لحاظ احکام ظاهری مرده است، تمام احکام مرده سر از او تطبیق میشه. زنش با دیگه کس نکاح شده میتونه، مالش ترکه میشه. با وجود از این رب العالمین میگه که شما شهید مرده نگوین. یکی از لحاظ معنای حالت فیلیش که زندگی از او یک نوع زندگی داره که دیگران نداره و دوام که او زنده است که از یک حیات به دیگه حیات منتقل شده. یکی از امتیازات شهید عبدالله بن مبارک صاحب در کتاب الجهاد روایت میکنه. ببینید شما این صحنه عجیبه که سر انسان اثر میکنه. میگه زمانی که مجاهدین به میدان جهاد بره، صف برابر شود، صف مجاهدین و صف کافرها و مخالفین از اونا برابر شود در میدان جنگ، حور جنت از جنت به میدان جنگ میاد و بالای مقاتلین استاد می باشد در فضای معرکه. هر حور جنت امو شخص مطلوب که اون نصیب از او است او را میشناسه، پروردگار اونا را خبر کرده می باشه. حور جنت به زوجشان، به شوهرشان از رجال دنیا
امو رقم منتظر با شوق انتظار میکنه، مثل که نامزاد دنیا به نامزاد خود منتظر میباشه. هر کدام از اونا نامزاد خود در صف مجاهدین میبینه که فلان است و او رو در اشعار یاد میکنه. نشیدهای جهادی دارن که در اون نشیدها در شعر خود مدح میکنن. اگر کدام یکی از اینا در میدان جنگ عقب نشینی کنه و از هم قطارایش پس بمانه، حوری که در صف حور جنت استاد است، اونجا یک صفی از حور می باشه، حوری که در صف حور استاد می باشه اونجا از خجالت روی خود از دیگه حور پت میکنه. از چی خجالتی میکنه؟ روی خود چرا حور در میان حور جنت در میان هم گروپایش چرا روی خود پت میکنه از حیا؟ به خاطر که نامزاد دنیای از او در صف مجاهدین در کاربار جهاد از هم صفایش عقب میمانه. عبدالله ابن مبارک رضی الله عنه به مجاهدین میگه مجاهدین پیش قدمی کنین به سوی دشمن، کوشش کنین که در صف جهاد کار را نکنین، بغیرتی را نکنین که حور شما در میان صف حور خجالت شود، حور خود خجالت نکنین. ببینید فهمیده ما مرتبط به یک عالمی هستیم، یک عالم حماسی عشقی که حور جنت تو در میدان جنگ بالای سر تو استاد باشه و باز تو رو در اشعار خود مدح کنه. با رجال لو I love you با اساکر امریکایی که در اونجا با این ثقافت هستن، اون مردم با این صف مقابله کرده نمیتونه. باز وقتی که این مجاهد شهید میشه حور جنت میآید، او از میدان جنگ در آغوش خود میکنه و گردهای میدان جنگ از روی زو پاک میکنه. باز میگه ترب الله من ترب، کسی که تو رو در خاک آلوده کرده پروردگار رو در خاک آلوده بسازه، بدوا میکنه برش. مثل که به ناز مادره که طفل خدا از زیر زمین بالا میکنه که کور شدم که تو اوگار شدی، کور شو کسی که تو رو اوگار کرده، به می محبت و حنان او رو در آغوش میگیره، برش میگه که پروردگار کسی را که تو رو خاک آلود ساخته خاک آلود بسازه، او رو در آغوش خود گرفته به جنت میبره. میگه که وقت مدت را که تا قیامت این شهید در قبر میگذرانه به مو اندازه می باشه که دست به آغوش به گریبان حور میکنه و توق مرسعی که در گردن از می باشه از زینت جنت او می سکله، میگه می وقت سر زیباست وقت سر جنت میشه، وقت قبر می قدر به می اندازه احساس میکنه. دیگه زی لحاظ در میدان جنگ مجاهد نه تنها که ملائک رحمان امرایش هم صف و هم قطار است، شمشیر را که میزنه شمشیر ملائک در پهلویش است، بلکه حور جنت هم رکابش است. وقتی که انسان در همونطور میدان نصاد میشه چطور بازو از اینطور میدان او عقب بره یا بگذره یا بترسه؟ از همین خاطر در ثقافت ما شکست فرار از دشمن گناه کبیر است. ما قوم غیور هستیم، ما قوم مهاجم هستیم، ما قوم هستیم که از دشمن در دل هراس نداریم. از همین خاطر فرار از دشمن در ما تنها به غیرتی نیست بلکه گناه کبیره و اکبر کبایره. یه به غیرتایی که امروز با جهاد مخالفت میکنه، از اونا ما سوال میکنم که یک کس به جهاد میره اسلحه رو میبرداره به میدان جهاد استاد میشه، در صف جهاد ضعف نفسی برش پیدا میشه و فرار میکنه، او به گناه کبیره مرتکب شود. تو که اراده جهادم نداری، شوق جهادم نداری، آمادگی جهادم نداری، پایتم به گرد جهاد آلوده نمیشه، خدا با تو چی معامله خواهد کرد؟ مشکلی است که ما مجاهدین خدا با محبت غنیمت آموخته کرده بودیم. جنگجویای ما که در جنگ گذشته با محبت پادشاهی و با محبت غنیمت جنگ میکردن. انگیزهشان از جنگ انگیزه قدرت خواهی و انگیزه غنیمت ستایی بود. امروز زمانی که قدرت از راه کفر برشان رسید و مال از راه کفر برشان رسید، ضرورت به غنیمت و به قدرت نشد که از راه جنگ قدرت پیدا کنن و از راه غنیمت قدرت پیدا کنن. امروز اونا از اصل دایی جنگ منکر شدن.
اگر این لشکر مجاهد در جنگ گذشته با محبت شهادت تربیه میشد، با حب شهادت تربیه میشد، با حب ملاقات با حور العین تربیه میشد، این مطالب امروز امریکا برشان داده نمیتونستند. از این لحاظ امروز تا به امروز به شوق شهادت تشنه و گرسنه در میدان جهاد ثابت قدم میماندند. ما در پهلوی از که جنگجوی مدافع از وطن هستیم، ما در پهلوی از که دشمن خود ضربه داده میتونیم، ما صاحب رسالت و دعوت هستیم، دعوت آزادی بخش و زندگی بخش به دنیا. از این خاطر پروردگار شهیدم مرده نمیگه و از این خاطر پروردگار جهادم زندگی خطاب کرده. ببین دو مطلب شما متوجه باشید. ولا تقل لمن يقتل في سبيل الله اموات، شما شهید مرده نگید. دیگه جای میگه یا ایها الذين آمنوا استجیبوا لله وللرسول اذا دعاكم لما يحييكم. به یک تفسیر میگه که همین که دعاکم لما یحییکم مراد از اون دعوت توحید است. دعوت توحید دعوت زنده کنه. یک تفسیر این آمده که دعاکم لما یحییکم وقتی که شما را به جهاد دعوت میکنه، ای مردم شما از پیغمبر استجابت کنید، استجابت خدا و رسول به دعوت جهاد قبول کنید. جهاد پروردگار دعوت زندگی بخش به انسانیت میداره. جهاد من به مردم زندگی میبخشه، شهادت من به مردم زندگی میبخشه. شهید خود من حیث شمع میسوزانه مگر محفل تاریکی دیگه مردم روشن میسازه. جهاد ما هم در ظاهرش قتل است، سوزاندن است، ویران کردن است، مگر این جهاد خانه متجاوزین ویران میکنه، این جهاد معتدین تباه میکنه، این جهاد ظلم از بین میبرداره، این جهاد شرک از بین میبرداره. جهاد ما به انسانیت حیات میبخشه. از او خاطر در دیگه جمع پروردگار انسان را که به خاطر سرنوشت خود، به خاطر هدف خود زندگی نمیکنه، به خاطر آخرت خودم زندگی نمیکنه. اسلام در دیگه جای زنده را مرده گفته، در اینجا مرده را زنده میگه و در اونجا زنده را مرده میگه. رسول صلی الله علیه وسلم میفرماید مثل الذي يذكر الله كمثل الحي ومثل الذي لا يذكر الله كمثل الميت. مثال کسی که ذکر پروردگار را میکنه مثال زنده است و مثال کسی که ذکر پروردگار نمیکنه مثال مرده است. انسانی که زنده است، مشغول شهوات است، مشغول له و لعب دنیاست، ذاکر نیست، پروردگار میگه که این مرده است، زنده نیست. مفاهیم مرگ و زندگی در ترازوی اسلام با مفاهیم مرگ و زندگی پیش یک انسان به هدف فرق میکنه. اون انسانایی که امروز به خاطر اسلام زندگی نمیکنن، به خاطر پروردگار خود زندگی میکنن، اونا مرده های زنده هستند که بروی زمین صرف روزی میخورن، پروردگار عبادت نمیکنن. زندگی از آن کسایی است که به خاطر هدف زندگی میکنن. زندگی به خاطر هدف زندگی است، مرگ به خاطر هدف زندگی است و زندگی بدون هدف مرگ است. زمین خاطر اعلام، مدیا و مطبوعات دشمن کوشش میکنه به ما نسل جوانی را تربیه کنه که اون نسل جوان غیر ساز و سرود و زلف و ابروی باریک و کمر باریک چیزی دیگر در ذهنش نباشه. از این خاطر شما میبینین که امروز نسل جوان ما با پروگرام 24 ساعته موسیقی و رقص تربیه میشه. برین شما انصاف کنین، از علمای علم نفستان پرسان کنین که یک انسان از لحاظ علم نفس غربی شما که شما به او عقیده دارین، یک انسان 24 ساعت به شنیدن ساز ضرورت داره؟ و اگر نداره شما چرا نسل جوان ما را نسل عاطل و باطل و شهوتران و به هدف تربیه میکنین از لحاظ وسایل دست جمعی خویش؟ چرا نه؟ امروز جنگ با ملا و با طالب میکنه به خاطر اینکه ملا و طالب دشمن همین ثقافت شهوترانی از ایناست. از اون لحاظ رب العالمین از برکت جهاد ما نه تنهایی شد که نسل جوان ما حال در ساحه‌های جهاد، ساحه‌هایی که از قید دشمن دور هستند، نه تنهایی که شوق شهادت دارن، بلکه امروز همشان آماده هستند که عملیات فدایی را بکنند. عملیات فدایی که امروز در جهاد ما صفحه جدید را باز کرد. در صدها جوان امروز داریم که در عمر شهوت قرار دارند و در عمر ازدواج قرار دارند، در منتهای غرور جوانی قرار دارند و در منتهای مرتبه حب شهادت عملیات فدایی واقع است.
زاری میکنن با منظمین پروگرام جهاد که ما را در لیست بگی، نوبت ما را یک ذره پیش کن. و این سر کامیابی ما است. الحمدلله امروز محبت شهادت در خانه های مجاهدین و در خانه های فدایی عام شده. فتواهای گمراه کن علمای فروخته شده و دست نشانده امریکا و مطبوعات امریکا نتانستند که بین مردم، بین نسل جوان ما و بین شهادت حائل شد. ما از همتان دعوت میکنیم که بیاین با شهید زندگی کنیم، بیاین در مدرسه شهادت تربیت شویم. لذت را که ما در اون زندگی میکنیم، اگر شما بدانید که ما در کدام لذت و نعمت هستیم، زندگی خود فراموش خواهد کرد. این از مقوله حضرت علی روایت است: لو علم الملوک، اگر پادشاه بدانند که ما در کدام نعمت قرار داریم، لجالدون علیه بسیوف، با شمشیر جنگ خواهد کردن و این نعمت از ما خواهد گرفتن. ما مردم شکست خورده نفسی نیستیم، ما عقده های نفسی نداریم، ما مشکل زندگی نداریم، ما با مشکلات نفسی مواجه نیستیم، ما در زندگی خود آرام و خوش هستیم، ما زندگی خوشی فامیلی داریم، ما کاملا از لحاظ صحت انسانهای نرمال و هوشیار هستیم، مگرم فهم ما با زندگی دیگه مردم فرق داره. در یک قومی که بسطها فدایی دو پیدا میشه که به میدان شهادت میشتابند، چرا در این قوم یک کسی را پیدا نمیکنی بدون میدان جنگ خود بکشه؟ اگر اینا انتحاری باشند، چرا انتحاری که مثل که در غرب و در امریکا روشی نمیشه؟ امریکا نتانست در اوج تمدن خویش، در اوج سرمایه‌داری خویش، جوانای خود از شر خودکشی نجات بده و ما در فقر خودکش نداریم. پروردگار و ما شهادت نصیب کنه و ما از نعمت شهادت محروم نکنه. استاد نشیم که فردا به شاگردای شهید خود بگوییم کونا به استاد تو به ما در شهادت میدادی، چرا شهادت محروم شدی؟ پروردگار از این محرومیت ما را نجات بده. پروردگار نسل جوان ما را محبت شهادت نصیب کنه و مدرسه شهادت پروردگار فیوزات و برکاتش بالای امت اسلامی عام بسازه تا امت از این ذلتی که ما در زندگی میکنیم، از ذلت مادیت، از ذلت عبودیت، از ذلت خوف، از ذلت شهوات، از ذلت ترس و محبت دنیا نجات پیدا کنه. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.